سلام. تو این قسمت میخوایم که توی سیستم عامل لینوکس لینوکس پایتون رو نصب کنیم. خبر خوب اینه که با پیشفرض پایتون نصبه. آره، پایتون روی دو تا سیستم عامل مک او اس و لینوکس به صورت پیشفرض نصبه. نیاز نیست ما پایتون رو نصب کنیم. کافیه ترمینال رو باز کنید، یه خورده فونتش رو بزرگ کنید، بنویسید پایتون. می‌بینید که پایتون نصب. مثلا میتونید دستوراتون رو اجرا کنید، یا اگه پایتون 3 دوست داشتید پایتون 3 رو اجرا کنید. اینجا میتونید بنویسید مثلا 3+2 میشه 5. خب کنترل زد رو میزنم میام بیرون، کلیر رو میزنم پاک میکنم. فعلا این از این. خب حالا که پایتون نصبه، بیاین تا چی نصب کنیم روش؟ یه آیدی نصب کنیم. یک محیط خوب برای برنامه نویسی. فایرفاکس رو باز میکنم. اینجا بنویسید پایچارم. دانلود پایچارم رو بزنید. ازتون میپرسه که چه سیستم عاملی میخواین، مک او اس، ویندوز یا لینوکس. لینوکس رو انتخاب کنید. نسخه پروفشنال داره، کمیونیتی. پروفشنال خب بعد هزینه بدین، اما چند مدت میتونید ازش رایگان استفاده کنید. و یا نسخه اوپن سورس و فری پایچارم رو برای سیستم لینوکس نصب کنید. خب دانلود که بزنید، الان من چون قبلا دانلود کردم، از اینجا دانلود رو بزنید. حدودا 200 خورده مگه. من میرم فایل دانلود شده رو نشونتون میدم. خب کلا انداختم دانلود پروگرام. اینجا این فایلی که بهتون میده میتونید خیلی راحت اکسترکتش کنید. توی من اینو بگم دارم از توضیح دبیان استفاده میکنم. یه بار دیگه ترمینال رو بیاریم. دستور uname-a میگه که از چه نسخه استفاده کنیم. از دبیان 4.9 دارم استفاده میکنم. خب پس فایل رو اکسترکت میکنیم، میایم اینجا و حالا باید چیکار کنیم؟ باید بریم توی فولدر بین. اینجا ترمینال رو باز میکنم. تو ترمینال باشه. یه خورده فونتش رو چجوری میتونم بزرگ کنم؟ منم داشتم کنترل مثبت میزدم. باشه. خب اینجا ls که بگیرید، ls-l به صورت لیست بهتون نشون داده. ما با این فایل کار داریم. paycharm.sh فایل های اجرایی رو با ./ اجرا میکنیم. خب میگه که قبول میکنیم، میگم آره. خب دیتا بفرستم، نفرست. پایچارم 2017 داره میاد بالا. میگه که برات پروژه ایجاد کنم، میگم آره. توی هوم امیر پایچارم پروژکتس یونایتد بیا تست، یکی کرییت کن. خوش اومدی. باشه بذار من کارامو انجام بدم. خب اینجا دیگه خب این محیط پایتون مثل ویندوز فرقی نمیکنه. کافیه شما یه فایل پایتون ایجاد کنید. مثلا اسمشو میذارم وان پایتون فایل. اوکی. حالا من نمیدونم پایتون 2 یا پایتون 3. خیلی راحت از ستینگ یا دیفالت ستینگ بذارید ببینم. از اینجا language and framework
build exception python debugger نه دیباگر نه آها پیداش کردم از پروژکت تست پروژکت اینترپرتر مفسر خودتون انتخاب کنید. پایتون 3.5 من انتخاب کردم. اوکی، پس مثلا من نویسم که input name مثلا با input print کن پایتون 3 هست. یه خورده فونتش رو میتونم بزرگ کنم. آره میایم از اینجا appearance فونتش رو از 13 مثلا میذارم 18. نه این فونت نه این فونت همون 13 باشه. apply فایل کالر هم نه از فونت سایز ادیتور خودشه. فونت میگیم که مثلا یه فونت سایز 18 استفاده کن. اپلای. خیلی خوب پرینت کن. یه خورده باید صبر کنیم. خب تا موقع میاد بیایم از اینجا. اگه من این کنترل زد بزنم آیا پایچار من بسته میشه؟ نمیدونم. فعلا با این کاری نداریم. تا موقع این حالش خوب بشه بیایم توی مثلا هوم یه دونه فولدر ایجاد میکنم. بذارید برای اینکه با دستورات ترمینال آشنا بشیم خورده با ترمینال کار کنیم. میگیم که make directory کن، یه فولدر ایجاد کن، اسمش بذار تست یا پایتون تست، کلیر ls بده داش l به صورت لیستی. میبینیم که پایتون تست اومده. چنج دایرکتوری کن توی پایتون تست. تبو میزنم خودش کامل میکنه. میرم تو صفحه رو پاک میکنم. میگم که با ادیتور VI یا نسخه جدیدترش وین که من نصب ندارم با VI بیا فایل مثلا 1.py رو ایجاد کن. خب اومدیم تو محیط ادیتور. هیچ چیزی هم نمیخوایم، هیچ محیط توسعه‌ای، هیچ IDE نمیخوایم. اینسرت رو میزنم که بتونم کد بزنم. میگم که مثلا اینپوت کن. البته قرار شد بزنیم نه مساوی با اینپوت نه مساوی با اینپوت. پرینت کن hello name یه نقطه هم بذاریم و میام اینجا دیر هم اضافه میکنم و یه اسپیس. خب میام تو حالت کامند. با چی سیف میکردیم؟ 2 نقطه رایت کن بیا بیرون. خب ls میگیرم 1.py دارم. میگم که با پایتون 3
1.py اجرا کن. از من ورودی میخواد، میدم اسمم امیره، میگه سلام امیر عزیز، این از این. یا یه بار دیگه میگم اسمم صدفه، میگه که سلام. خب ببینیم حالا این خوب شد یا نه. آره حالش خوب شده. این هم که دیگه پرینت هلو نه، راست کلیک اجراش میکنیم. مثلا ورودی میخواد، من مثلا میگم اسمم هست موجی، سلام موجی. اینم از نصب پایچارم توی لینوکس. شاد و پیروز باشید.